أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا خاتم الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد. على آله الطيبين الطاهرين المعصوم سيما بقية الله في العرزين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء لعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. خودم این گونه جلسات که میاد اگر صحبت های معارفی است، این معارف مثلا مثل تفسیر، عقاید، این گونه حرفا، خب خودم هر جلسه مثلا یه نکته تازه آموخته است، 5 تا نکته تازه آموخته است، خب رشدش در این آموزش بیشتر است. این جلسه 5 تا نکته آموختم، جلسه بعد 3 تا نکته آموختم، جلسه بعد مثلا 2 تا آموختم، اینجوری افزایش معارف. یه وقت جلسه است که بحث عملی است، اون که بحث عملی است آدم بشنوه و بره نتیجه نداره. اگر در عمل کاری بکند افزوده میشه. اینجا شخصیت افزوده میشه، اونجا دانش آدم افزوده میشه، اینجا اطلاعات آدم بیشتر میشه، اینجا وجود آدم علاوه میشه، اضافه میشه، بیشتر میشه. در صورت یکی از این دوتا فرض باید در یک جلسه باشه، آدم در هر یکی از این دوتا زمینه اگر رشد کرد اون جلسه رو ادامه میده، اگر رشد نکرد چی؟ اون چیزی، اون جایی که بحثای عملی و اخلاقی میشود آدم باید عمل بکنه. وگرنه، حال دوستانی داشتیم مثلا تقریبا یک سال خورده اومد بعد من نیومد، بعد هم دیگه استفاده نمی کرد که نیومد، معنیش این شد. خب اگه بحث عملیه خوش اومد عمل بکنی، تا نیاز به سخنی در مورد عمل داشته باشی. حرفای اخلاقی حرفایی که باید عمل کرد. اگه عمل کردی هفته بعدم احساس میکنه که احتیاج داری، باز عمل کردی باز احساس میکنه که احتیاج داری، نکردی یه مدتی حرفا رو آدم میشنوه، اوائل شیرینه، بعد یواش یواش کمتر میشه، بعد هم عادی میشه حرفا، حوصله آدم سر میبره دیگه نمیاد. مشکل جلسه نیست، مشکل خود آدمه. ما از این کتاب 40 حدیث آوردیم و یه مقداری از اون خوندیم و ماند. فکر میکنم که امشب یک بحث بسیار ممتاز به نظرم دارم. فصل اول بود اشاره به مقام اول نفس، بعد فصل دوم در تفکر است، فصل سومشون در عزم است. این خیلی بحثش مهمه، بارهای دیگری هم من به مناسبتهای دیگری در جاهای مختلف اینو برای دوستان خوندم. منظر دیگر که بعد از تفکر از برای انسان مجاهد پیش میاد. مجاهد اینه کسی که میخواد زحمت بکشه،
بر خودش. ما بر خودمون زحمت میکشیم، از صبح ساعت اون دوستان ساعت 6 ما باید مدرسه باشیم، مثلا 6 میریم مدرسه، اگه سرکار مناسب باشیم 6 میریم سرکار، 6 تا 6 بعد از ظهر، تا 6 بعد از ظهر میمونیم. اون زحمت برای دنیاست. اگه کسی برای خودش میخواد زحمت بکشه، مجاهد به چنین معنایست. منزل دیگر که بعد از تفکر از برای انسان مجاهد پیش میآید، منزل عزم است. حالا توضیح عرض می‌کنم. بین غیر از اراده است که شیخ الرئیس در اشارات آن را اول درجات عارفین دانسته. بحثی. بعضی از مشایخ ما اطال الله عمره می‌فرمودند. مشایخ که میگن به معنای اساتیده. بعضی از اساتید ما می‌فرمودند که عزم جوهره انسانیت است. این بحث مهمیه. عزم جوهره انسانیت و میزان امتیاز انسان است. میزان امتیاز انسان با انسان دیگر، امتیاز انسان با موجودات دیگر، امتیاز انسان با انسان دیگر، امتیاز انسان با موجودات دیگر در عزمه. یعنی در هیچ حیوانی عزم وجود نداره، در هیچ حیوانی. حیوان طبق دستور فرمان غریزه عمل میکنه، فکر نمیکنه نقشه بکشه و کاری رو بر اساس فکر و نقشه انجام بده. حالا باز اینم اگر فرض کنیم در یه حیوانی وجود داره، این چیزی که عرض میکنم دیگه وجود نداره. حالا عرض میکنم و تفاوت درجات انسان به تفاوت درجات عزم اوست. ببینید، شاید تنها موجودی است که عزم میکند، انسان تنها موجودی است که عزم میکند علیه خودش. من صبح از خونه بیرون میام، سعی میکنم، تصمیم گرفتم، سعی میکنم که چشمم به نامحرم نیفته. خب نگاه به نامحرم ممکن است مثلا در بعضی از صبحش لذت داشته باشه. من که تصمیم میگیرم این کاری که لذت بخش است به طور طبیعی، یعنی صورت طبیعی لذت بخش است، این کارو نکنم، دارم علیه خودم تصمیم میگیرم. فرض کنه کسی رژیم غذایی میگیره، مثلا گفتن تو رژیم غذایی 6 لقمه شما باید برنج بخوری، مقدار نانی که میخوری مثلا به اندازه کف دست، نصف شاد کف دست باشه. خب من میلم بیشتر از اینه. این در انسان ممکنه، به طور معمولی در انسان ممکنه. عزم میکند علیه خودش، این علیه خواسته های خودش، خواسته های طبیعی، خواسته های غریزی، خواسته های هوا و هوس. این فقط در انسانه. این میگن که جوهره انسانیت چنین چیزیست. اگه کسی میتواند، ببینید میتواند علیه خودش تصمیم بگیرد، مثلا من میخوام خمس بدم، خب خمسی من پولمه، میخوام بدم به دیگران، این در آدم ممکنه. بعد میفرمان عزمی که مناسب با این مقام است. من میخوام به راه آدمیت بروم، قدم اولش چی آقا؟ قدم اولش عزمه. عزم چی؟ عزم چی؟ و عزمی که مناسب با این مقام است عبارت از بناگذاری. من بنا گذاشتم با خودم، قرار گذاشتم با خودم، تصمیم بر ترک معاصی. من قصد میکنم، بفهمید عزم میکنم، تصمیم میگیرم، قرار میذارم با خودم که هیچ گناه نکنم، هیچ گناه نکنم. یک، دو، فعل واجبات. من واجباتم رو انجام بدم، دقیق، منظم، صحیح. دقیق، صحیح، منظم. نمازم رو اول وقت میخونم، نماز سعی میکنم صحیح بخونم،
سعی میکنم که حواسم تو نماز جمع باشه. اینا همه چیزاییست که در این عزم اولیه لازم است. من عزم دارم برای رفتن راه آدمیت. چی کار کنم؟ اولین تصمیمت تصمیم بر ترک معصیت و انجام واجبات. خب. بعد که بدون این نمیشه، این دومی بدون این نمیشه. آدم ممکن است تصمیم بر ترک گناه بگیره و بتواند موفق بشه. گرچه حالا در موفقیتش هم حرفه که آیا میشه موفق بدون این سومی که میخوایم عرض کنیم، بدون این سومی موفق میشه یا نمیشه. حالا فرض میکنه موفق میشه، تصمیم میگیره بر ترک معاصی، میتونه ترک کنه، بر انجام واجبات میتونه انجام بده، بعد و جبران آنچه از او فوت شده در ایام حیات. دوباره میخونم، جبران آنچه از او فوت شده در ایام حیات، جبران مافات. اگه جبران مافات آدم نکنه، در واقع زیر پاش سسته، رو جای مستحکمی نایستاده. 100 نفر از شما طلبکارن، یکی آبروشو طلب داره، یکی مالشو طلب داره. من اگه پشت سر کسی حرف زدم، اینی پیش یه جمعی خراب کردم، این آبروشو از من طلب داره. من باید جبران کنم این چیز را. من یه حفره، یه دره بر سر راه خودم کندم، خودم یک حفره، یک چاه، یک دره بر سر راه خودم کندم. اگه این حفره و چاه پر نشه، نمیتونم عبور کنم. باور کنید اون ور عالم این چاه و حفره بر سر راه آدم خواهد بود. جبران چه جبران آن چه از او فوت شده در ایام حیات، بدون این نمیشه، دم به جایی نمیرسه. نماز شما رو باید پرواز بده، نماز شما را، من را باید پرواز بده. ما اصلا هیچ وقت احساس نمی کنیم. ما در نماز هیچ وقت احساس یه ذره حرکت به سوی آسمان یه ذره هم نمی کنیم. خب این منه که من ساعت تا حالا اینجا مثال حفره عرض کردم، چاه عرض کردم، بفهمید زنجیر، من ساعت تو زنجیر به خودم بستم، یه دل سوزوندم، خب یه پدر مادر ناراضی کردم، دلشون رنجیده شده. یعنی رنجش پدر مادر، این اسمش آقه. اگه رنجیده خاطر بشن این میشه آق، میشه گناه کبیره. مثلا این باید حل بشه، حل نشه نمیشه. خب یه مرحله سوم میفرمان که این مرحله سوم، اون مرحله اول که ترک معاصی بود، انجام واجبات بود، اون ساده تر بود. بعد اگر بخواد آدم جبران مفات بکنه، گاهی مشکله. اگه زندگیش هم یک کمی شلوغ باشه، در ایام جوانی نوجوانی شلوغ کرده باشه، خب سخت میشه مقداری. در صورت باید همت کنه. همت نکنی، پشت این دیوار، پشت این کوه میمانی. آدم باید یه راهی را برود تا به بهشت برسد. کارهایی که کردم مانع می شود برسیدن، از رسیدن به بهشت. سومین مرحله، عزم بر این که ظاهر و صورت خود را انسان عقلی و شرعی نماید. عقل که اینو نگاه میکنه، عقلا که اینو نگاه میکنه، میگه این آدمیزاده، رفتار آدمیزاد باشه، این غیر از گناه ها. من میتونم گناه نکنم،
اما رفتارم مثل عزم بر اینکه ظاهر و صورت خود را انسان عقلی و شرعی نماید که شرع و عقل به حسب ظاهر حکم کنند که این شخص انسان است. انسان گذشت داره، انسان جواب بدی رو با بدی نمیده. کسی بد گفت چهار تا اضافه نمیکنه بگه. انسان از مالش گاهی لازم است که گاهی لازم است که بگذره، میگذره. نه واجبات ها، واجبات که گفتی زکات باید بپردازه، زکات میپردازه، خمس باید بپردازه، اونا واجبه دیگه، حد واجبشو میپردازه. اما گاهی یه چیزی دیگه هم هست که حکم انسانیته. من یه گرسنه میبینم، اگه یه نفر داره از گرسنگی جان میده واجبه من غذای خودمو نخورم بدم به او، این میشه واجب. نه، این را گرسنه است. من لازم است، در انسانیت لازم است، در انسانیت لازم است. بعد میفهمم به انسان شرعی عبارت از آن است که موافق مطلوبات شرع رفتار کنه، مطابق دستورات اخلاقی شرعی رفتار کنن، انجام دستورات اخلاقی شرعی. دیگه بقیش باشه. جنده ساعت چند شد؟ یعنی 20 دقیقه ما صحبت کردیم، یه 10 دقیقه دیگه هم. بحثمون اگر یادتون باشه بحث امامت بود و آیه 124 از سوره بقره. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اذ ابتلا ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن قال انی جاعلک للناس اماما قال و من ذریتی قال لا ینال عهدی الظالمین. ترجمه آیه این بود که خدای تبارک و تعالی ابراهیم را امتحان کرد، به یک مجموعه امتحاناتی ایشان امتحانات رو به خوبی انجام داد، به خوبی تمام کرد، امتحانات رو به پایان رسانید، به خوبی، به سربلندی مثلا به قول ما. و خدای متعال ثمر این امتحاناتی که ایشون به خوبی انجام داده بود ایشان را به مقام امامت منصوب کرد، به مقام امامت رسانید، به ایشان مقام امامت مرحمت کرد. بعد ایشان آن را برای فرزندان خودش درخواست کرد. خدای متعال در جواب فرمود که امامت عهد منه و عهد من به ظالمان نمیرسد. این خلاصه ترجمه. بعد بحث متعدد عرض کردیم. یکی در آیه متاسفانه بله اون یاد داشتنی حالا از چیز عرض میکنم در مورد حضرت ظاهران حضرت ابراهیم و اسحاق و یعقوب فرمود قرآن و جعلناهم ائمتن و جعلناهم ائمتن یهدون به امرنا لما صبروا و کانوا به آیاتنا یوقنون. ما این سه بزرگوار رو به مقام امامت رساندیم که هدایت میکردن به امر ما، ترجمه دارم از بکنم، که هدایت میکردن به امر ما آنگاه که آنها صبر کردند
و به آیات ما یقین داشتن. دو تا مقدمه داشت امامت تو این آیه، لما صبرو، دوم و کانو به آیاتنا یوقنون، و به آیات ما یقین داشتند. این یقین داشتن رو یک کمی میخواییم توضیح عرض کنیم خدمت شما. در مورد حضرت ابراهیم داریم که قبلا هم به نظرم عرض کردم، کذالک نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض ولیکون من الموقنین. این در سوره انعام آیه 75. در مقدمه این که ایشون رفت به میان جامعه مردم بابل، با مردم درگیر شد و به کار هدایت مردم پرداخت، که میدونی مثلا اولین بار با مثلا ستاره پرستان برخورد کرد، با ماه پرستان، با خورشید پرستان، با بت پرستان، با نمرود، یه مجموعه جریان کار هدایت حضرت ابراهیم. میگن که قبل از این میفهمم کذالک نور ابراهیم ملکوت از سماوات و الارض، ما ملکوت آسمان ها و زمین رو به ابراهیم نشان دادیم، نوری ابراهیم ما نشان دادیم، ارائه کردیم ملکوت را به ابراهیم، ملکوت آسمان ها و زمین. خب برای اهداف متعددی چند تا نظر داشتیم، چند تا هدف داشتیم، ولی یکون من الموقنین، یکیش برای این بود که ایشون اهل یقین بشه. ایشون میخواد بره به جنگ یک امت. پیامبر ما وقتی که برخاست است و قیام به نبوت و رسالت کرده، یه نفره در مقابل یه امت، به جنگ همه مردم کشور خودش رفته است. حضرت ابراهیم هم همین جور میخواد به جنگ همه مردم کشورش برود. فرقش اینه که حضرت ابراهیم در عصر یک امپراتوریه، به جنگ یک امپراتوری رفته است. پیامبر از مردم کشور خودش شروع کرده و جهان، به جنگ یک جهان رفته است، که میدونید نامه نوشته است مثلا برای خسرو پرویز، نامه نوشته است برای امپراتور روم و الاخر. خب این احتیاج دارد به یقین، این باره به این سنگینی، باره هدایت یک امت، یک جهان مردم میخواد هدایت کنه، این بار خیلی سنگینه. ما با دو نفر حرف میزنیم، با یه نفر حرف میزنیم خسته میشیم، رهاش میکنیم بره. اون باید صحبت کنه اینقدر که به مقصدش برسه. حالا در مورد ابراهیم علیه السلام ما خیلی خبر نداریم، اما در مورد پیامبر خودمون خبر داریم دیگه. ایشان تا پایان عمر کشور خودش رو مسلمان کرده، جز یک اندکی گوشه های جزیره العرب که از تحت سیطره اسلام بیرون بودن، بقیه مردم کشور مسلمان بودن. پس رفته به جنگ یک کشور و بعد از اونجا برای کل جهان کار نداره، اونو یک کشور موفق شده اینکه اونها رو به رنگ اسلام در بیاره. این چه مقدار یقین میخواد؟ حالا این یقین رو میخوام یه ذره توضیح عرض کنیم. در سوره تکاثر داریم که کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم، اگر اینها به علم یقین برسن، علم یقین، کلا لو تعلمون علم الیقین، اگر علم یقین ماها به دینمون هم یقین داریم، حالا به درجات به دینمون هم یقین داریم، اما این نتیجه برای ما نیست. من میشه اینه که اینجا گفته شده در ما نیست. کلا لو تعلمون علم الیقین، اگر علم یقین، به علم یقین علم داشته باشند، لترون الجحیم، قطعا آتش جهنم رو خواهند دید. اون کسی که به یقین رسیده جهنمو دیده. وقتی میگه غیبت
و اون بنده خدا در حضور ایشون یه حرفی زد که غیبت بود. زن در حضور ایشون یه حرفی زد که غیبت بود تو روایت دارن. فرمودن از دهنت بنداز بیرون. قرآن میفرماد که غیبت کردن مثل این است که آدم گوشت مرده برادرش را خورده است. اینقدر با یقین رفتار میکنه، مسئله اینقدر براش یقینیه. یادتون هستش یه جوانی بود بعد از نماز صبح پیامبر نگاه کرد توی جمعیت، معمولا روشونو میکردن به جمعیت میشستن و مشغول تعقیب بودن، روش کرد یه جوان اون ته مجلس نشسته و نمیتونه خودداری کنه، چرت. چه خبره؟ چته؟ حالت چطوره؟ چرا اینجوری هستی؟ عرض کرد که آقا این یقین من است که نمیگذاره شب بخوابم. این که بینه الان نمیتونم خودداری کنم، صورتم فرو رفته، لاغر شدم، رنگم زرد شده، از شدت یقینی است که دارم. بعد مثلا عرض کرد خدمتشون که آقا میخوایی نشون بدم تو این جمعی که پیش شما نشستن کدوم اهل جهنمن کدوم اهل بهشتن؟ این یقین اینقدر آدم رو آگاه میکنه. حالا اینجا میفهمن که اگر علم یقینی یافتید آتش جهنم را میبینید، برای دیدنی میشه نه شنیدنی. آدم از جهنم فرار میکنه از دیده فرار میکنه نه از شنیده. ما از شنیده از فرار نمیکنیم، روز گاهی هم دستمونم تو جهنم میکنیم، گاهی هم خدایی نکرده ممکنه پا بذاریم تو جهنم یه کاری بکنیم. خب یک نمونه از یقین، ثمره یقین. یه چیز دیگه هم ثمر داره یقین، آیه رو دقت کن، کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون. یه مقدار بازم حرف اخلاقیه، اینها بر قلبهاشون رین چرکی گرفته، سیاهی گرفته، حالا به زبان بنده بر قلبهاشون سیاهی گرفته. به چه دلیل؟ به خاطر کارایی که کردن. گناه اولین اثرش تو خود آدم میذاره. من میخوام مثلا علیه شما یه کاری بکنم، اول به خودم کردم، اول بلا رو سر خودم آوردم. ما کانو یک سبون ران علا قلوبه هم، آنچه که کرده اند باعث شده است که دلاشون رین بگیره، چرک بگیره و زنگار بگیره. خب نتیجه چی؟ نتیجه این چی؟ کلا انهم عن ربهم یوم اذن لمحجوبون. قیامت می آین اینا از خدای خودشان در حجابند، حجاب رفتاری که کردن دیگه برای اونا خدایشان دیدنی نیست، مشاهده کردنی نیست. اینا بعد باز آیه می فرماد کلا ان کتاب الابرار لفی علیین. این در مورد جانب بد بود که گرفتار حجاب میشه آدم در اثر اعمال بدش، قلبش حجاب میگیره، دیگه هیچی رو نمیفهم، خوبی بدی نمیفهم. کلا ان کتاب الابرار لفی علیین و ما ادراک ما علیون کتاب مرقوم یشهده المقربون. میگن که نامه عمل ابرار، نامه عمل ابرار این در علیین است. بعد میفهمن که تو چه میدونه علیین چیست؟ علیین یک کتابی است که رقم خورده است، نوشته شده است و مقربین شاهد آنند.
مقربین شاهد نامه عمل دیگرانن، ذره ذره کار مردم را خبر دارن. بعد این عبارات را از آیه طباطبایی من براتون نوشتم، میفهمون که هذه الآیات تدل على ان المقربین هم الذين لا يحجبون عن ربهم. این آیات دلالت میکند که مقربین کسانی هستند که از پروردگارشون در حجاب نیستن، پروردگارشون براشون مشاهده، یقین دیدنیست، خدایشان حاضر و ناظر، دیدنیست. عبارت امیرالمومنین دیگه خیلی روشن و واضحه. بلند شد عرض کرد که ایشون فرمود سلونی قبل ان تفقدونی، بلند شد عرض کرد که آقا شما پروردگار خودت تا دیده ای؟ اینو شنیدین دیگه قاعدتا. و من خدای که نبینم عبادت نمی کنم. خدای مقربین خدای دیدنیست. بعد فرمود که این دیدن به چشم نیست که، تمام گیم دیدنیم چشم، چون هیچ چیزی غیر چشمی ندیدیم. فرمود این به حقایق ایمان، اگر به حقیقت ایمان برسه خداش براش حاضر و ناظره. ببینید شما جلو چشم منیم، من جلو چشم شما، چقدر من و شما نسبت به هم یقین داریم، من به وجود شما یقین دارم، شما به وجود من یقین داریم، اون هزار برابر این یقینه. من ممکنه شک کنم در وجود شما که دیدم، شما در وجود من که دیدی، اون اصلا جای شک وجود نداره. بنابراین مقربین کسانی هستند که از پروردگارشون در حجاب نیستن. به حجاب قلبی، با حجاب قلبی، این دیدار دیدار قلبیه. ما چون هیچ تجربهشون نداریم نمیفهمیم. ببخشید. اونا حجاب قلبی ندارن، حجابی که ناشی از معصیت، جهل. آدم اگر معارف دینشو دقیق ندانه گرفتار جهله، اون جهلم حجابه. بعد ریب و شک، شک نداره، همه چیز برای قطعی و یقینی است. هیچ حجابی اینا ندارن، از پروردگارشون در حجاب نیستن. و هم اهل الیقین، و هم اهل الیقین بالله، اونا به خداشون یقین دارن. همون جور که عرض کردم امیرالمومنین فرمود من خدایی رو که نبینم عبادت نمی کنم. و هم یشهدون علیین، اینا مراتب عالیه عالم را شاهدن که در اون اعمال بندگان در آنجا ثبت می شود. اعمال آدمای بعد در سجینه، کتاب اعمال آدمای بعد در سجینه، کتاب آدمای خوب در علیینه. اینا شاهد علیین و سجینه. امام دارای یه همچی یقینی است، یقینی که از مشاهده ملکوت ناشی می شود. ملکوت چیست؟ قرآن داره میگه فسبحان الذی بیده ملکوت و کل شی. نه یه ذره پیچیده از حرفا، اما چاره نداریم، برای فهمیدن آدم باید یه ذره پیچیدگی رو تحمل کنه. فسبحان الذی بیده ملکوت، عرضم تموم شد. فسبحان الذی بیده ملکوت و کل شی، ملکوت هر شی منزه است، اون خدایی است که به دست اوست ملکوت هر چیز، ملکوت هر چیز. ببینید ماها یک چیزیم دیگه هممون، و هر چیز دیگه که هست، هر چیز یک ملکوت دارد. امام از این طریق هدایت میکنند. نه که من عرض میکنم عرایزی است برای هدایت، هر کس میتونه اینجور عمل کنه. خب همه پیامبران هم اینجور حرف زدن، با حرف زدنشون راه نشون دادن. این یه راه نشون دادن است، یک رو هدایت است. یه هدایتی است که از طریق ملکوت اشیاء انجام میشود،
که حالا چون این اشیا دیگه همین قد و قامت وجودش این دیوار همین اندازه است که هست، اما انسان که میتواند تا اعلی علیین برود اون ملکوتی دارد و امام او را از طریق اون ملکوتش هدایت میکنه. حالا این یه شب دیگه هم در این زمینه صحبت کردیم، قابل فهم نبود، امشب هم همینجور. حالا تا اینو خدا چی بود به مرحوم آقای شاب بنده که ربط ندارم، حالا به مرحوم آقای شاب میگفت آقا صحبتتون اینه که کم بیارین پایین تر، خب شما یه ذره به این بالاتر. حالا من از این نوع آدم ها، از این بزرگان اینجوری دیدم، اونا هی تکرار میکردن حرف، یعنی هزار بار تکرار میکرد که حرفای اساسی رو تا الان شما حفظ کنی لغتش حفظ کن. حالا انشالله اینم بحث این آیم تموم شد، انشالله میریم یه آیه دیگره که سختر از اینه انشالله. باشه در صورت آدم چیز بفهمه خوبه. اگه آدم اهل عملم باشه حرفای بلند، نه حرفای بنده، حرفای بلند از طریق زحمت کشیدن درس خوندن ممکن است قابل فهم بشه، گاهی هم از طریق عمل کردن قابل فهم. اگه آدم اهل عمل باشه بر فهمش، میخوام بگم هزار مرتبه. خب عرض تموم شد، آمهتون اومده یه ذره اندکی در مورد حضرت جواد علیه السلام، ذره اندکی. حالا این بحث از امامت که عرض کردیم اینا به باطن امامت مربوطه، به باطن امامت مربوطه. آنچه از ظاهر امامت، خود ظاهر امامت هم با سخته، شما سختتون میشه وقتی من بخوام اونا رو هم توضیح بدم. نید حرف اول در امامت این است که امام کسی است که عهده‌دار هدایت مردم، عهده‌دار هدایت مردم. هر کجی انحرافی در جامعه اسلامی پیش می آید امام مسئولیت داره. این مکرر اینه عرض می کردم، مثلا یک گوشه از کشور اسلام سیل اومده، امام مسئول سیل نیست، مثل هر مسلمان دیگری که همه مسلمان ها وقتی یه گوشه از جامعه اسلامی مورد خطر قرار میگیره همه مسئولن، امام هم مسئوله، نه بیشتر، بندازی یه نفر. یعنی گرانی شده بود، کمبود مواد غذایی بود، مثلا گندم، امام در منزلشون دو تا کیسه گندم داشتن، فرمودن اینو ببرین بفروشی، ما مثل همه مردم هر جور مردم غذا تهیه میکنن، نون تهیه میکنن، ما هم همون جور تهیه میکنیم. اون آقا چند سال از فوت کرده، ایشون گفته بود اون زمان احمد شاه به برکت انگلیس ها که در ایران حضور داشتن همه گندم های خوب کشور ما رو میخریدن میبردن، در کشور ما قحطی شد، قحطی خیلی سنگینی، تا حدود 10 میلیون نفر تلفات این قحطی رو ثبت کردن. اسناد ایران که چیزی نداشته که، یعنی اسنادی وجود نداره در ایران، فقط یه خبری ما شنیده ایم از یه قحطی هایی در اون زمان ها. اعلیحضرت رضا شاه هم چون بهترین دهات ایران رو در دست داشته، گندمای اونا رو ایشون هم میفروختن اونجا به قیمت بهتری میخریدن، میفروختن اونجا، مردم هم مردن که مردن. پادشاه مهربان چرز میکردن. آها بینید
یه همچه حادثه پیش اومد، خب همه مسئولن، همه مسئولن، همه مردم مسلمان مسئولن در برابر حوادثی که برای جامعه اسلامی پیش میاد. خب اما امام یه مسئولیت خاص داره، ایشون در جامعه اسلامی زندگی میکنه مثل یک فرد مسلمان، چون رهبر که نیستش که، اگر در جایگاه رهبری بود او مسئول بود. در جامعه اصلا قحطی پیش نمیاد، در جامعه که امام در رأسشه قحطی پیش نمیاد. فرمایش امیرالمومنین بود، فرمودن که تو این شهر ما، شهرشون کجا بود؟ کوفه. در این شهر ما همه نان گندم دارند، همه آب آشامیدنی دارند، همه سقفی بر سرشان دارند. خیلی ها تو این شهر همه آب آشامیدنی دارند، همه نان دارند، همه سقفی بر سر خودشان دارند. وقتی امام در رهبری جامعه قرار بگیره مسئول همه چیزه، مسئول همه چیزه، پس همه چیز رو درست کنه میکنه. اما وقتی که امام در رأس جامعه نیست، یه فردی از افراد مسلمان هاست، اما امام که هستش که اون مسئول هدایت مردمه. بنابراین هر نوع انحرافی کجی بدی در جامعه اسلامی پیش بیاد ایشون مسئوله، باید یه کاری بکنه براش. اما چون یه نفره نمیتونه همه کار بکنه، اما در حد یه نفر خودش باید کار کنه، یعنی یه نفر امام، نه یه نفر شخص مسلمان، یه نفر امام باید کار کنه. بنابراین در برابر انحرافات فکری عقیدتی دینی مردم مسئولیت دارد، مثل امام حسین علیه السلام که بینید یه فردی از افراد جامعه اسلامی بود اما یه انحراف بزرگی پیش آمده، یزید بر مسند خلافت پیامبر نشسته است، یزید شده از خلیفت و رسول الله، نه خدا را قبول داره، نه پیغمبر را قبول داره، نه هیچ چیز دیگری را. شراب میشناسد و و و گره میشه توضیح عرض کنی. خب این که یزید بر مسند خلافت پیامبر نشسته است یه مشکلی است که بر مسئولیتش بر عهده امامه. فرمود که اگر او بر مسند قدرت بنشیند، بر مسند خلافت بنشیند، علی الاسلام السلام، همه اسلام به باد رفته است. خب اینجا مسئوله. اینا رو با هم دقت کنید قاطی نشه. مسئول هدایت امته، مسئول انحرافات امت است، باید مقابله کند با انحرافات، باید مقابله کند با انحرافاتی که در جامعه اسلامی پیش میاد. بازم فرق میکنه، اگر در رأس باشه یه جوری، یه نفر باشه یه جوری دیگه است. گرانا بارهای دیگه هم هی عرض کردیم، حالا نمیدونم کسی اصلا اون روزها از اونایی که اون روزها بودن حرف را شنیدن الان هستن یا نیستن، و اگر هم هستن چیزی به یاد دارن یا ندارن. السلام علیکی یا آبا عبدالله و علی الارواح التی خلت به فنائک، علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار، ولا جعله الله آخر العهد منی لزیارتكم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین.